خب سلام علیکم تماشابینان گرامی، دوستان عزیز. امروز من با وعده در برنامه آخرانی که وعده کردیم گفتم که یک فرمت نو رو تجربه کردنمون در کار که در وقت گزارش مستقیم، در وقت پخش مستقیم، دوستان اگر توانند در چت امین نوار سوال ها گذارند و اون سوال ها خونده می شوند و به سوال ها پاسخ داده می شود. متاسفانه این دفعه غیر نقشوی ما به این برنامه در آمدیم و تبلیغ نشد که امروز چنین یک برنامه است و حالا دیده ایستادم که در تماشابین همگی 4 نفر است. خب بار دیگر سلام و درود به همه تماشابینانی که بعداً ما را میشنوند، تماشا میکنند. یک بار دیگر سلام میکنم و میخواستم دوستان در رفت برنامه شاید اگر تعداد بیشتری جمع شوند سوالای خود را به ما ارسال نمایند و بار دیگر تکرار میکنم که تلاش میکنیم که یک برنامه جداگانه در روز شنبه، اگر این برنامه باشه شاید جمعه یا روز یک شنبه برنامه دیگری رو برای اندازیم و همین در پخش مستقیم در شرح های پخش مستقیم از شما سوال های رو دسترس کنیم و با این سوال ها پاسخ دهیم که این به مقصد موافق تر است، چون که هر گاهی که ما با صحبت با مردم رو برگزار میکنیم آدمای وارد میشوند که خب اولا از اصل موضوع ناآگاه و دوما میخواهند نه سوال تیند بلکه خودشون پیام خود را به تماشابینان رسانند که او فرمت هم خوب است، او در جای خودش، یعنی برای او فرمت هم باید برنامه های مستقیم داشته باشیم با صحبت با مردم، بگذار او مردم هم که درد دلشان است و میخواهند که با دیگر اون رو چیز کنند رسانند، خب باشد. لیکن بنده میخواستم که در همین برنامه در حدود 60 دقیقه که برنامه هست در اینجا باید ما در چت اینجا سوال ها رو خوب تماشا کنیم، سوال ها رو خوانیم و به اونا پاسخ دهیم و محترم تماشابینان تماشا کنند. در ضمن من میخواستم که یادرس کنم که به کانال پیمان لایف ابونه شوید و نوارهای ما را پسند کنید و با دیگران هم آن را پخش کنید تا تعداد بیشتر مردم ها این برنامه ها را پیگیری کنند. خب امروز چون از پیش معلوم بود که اولا روز عید است، عید مبارک قربان است، عید قربان است و من میخواستم در ضمن همه دوستان رو با این عید تبریک کنم و شاید عین حال دوستان در میمانی باشند یا میمانهای را پذیرایی کردن باشند و فرصت پیدا نکنند که در این برنامه من اونلاینی وارد شوند و بعدا شاید تماشا کنند و باز یادرس میکنم که از برنامه های شاید از هفته آینده تلاش میکنم که چیز کنیم، این برنامه رو یعنی از پیش اعلام کنیم و تماشابینان چیز باشند. خب اینجا
مهم. این یک سوال رو به من روان کرده هستند دستان در همین کارمندان تکنیکی و این من میخواستم فهمم که این سوال در چت است، چون من در چت ندیده ایستادم چون این یک سوال رو برای همین. خب آها آها مهم. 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 آها. خب دو سوال وارد شده است. خب من خودم هم همین یک سوال رو که از پیش برای خودم برای این برنامه آماده ساختم، این سوال از طرف تماشابینانم وارد شده است، یعنی سفر رستم امامعلی به مسکو و قبول شدن از طرف پوتین چی نتیجه دارد. من میخواستم در این موضوع صحبت کنم. من در این موضوع در اینسایدر به فکرم سال 2020 بود، در عرفه انتخابات پرزیدنتی هم یک مقاله نوشته بودم و در آنجا گفته بودم که بعید میدونم که رستم امامعلی بس به منصب رئیس جمهور در اون مورد صاحب شود و هنوز هم بر امین عقیدم باقی میمانم. ببینید، رژیم‌های خودکامه‌ای که رژیم‌های افطاریتاری که ما داریم، این رژیم‌ها رو خب بجز از اون یک شخصی که اون به حیث رئیس جمهور یا پیشوای ملت یا یک چیز دیگری شناخته می شود، بغیر از اون در اینجا به گفت برادران روس اولیگارخ‌هایی هستند. یعنی اون چی بگویم نقطه تصمیم گیر در اینجا است که در اون نقطه تصمیم گیر چهره های، یعنی یک چهره ها هم نه و یک نهاد، این البته نیست، لیکن یک گروه آدمانی هستند که خب در اینجا برای امین رژیم خودکامه را با رژیم تقسیم میکنن، یعنی بهره میگیرن و این رژیم را جانبداری میکنن. از یک جانب اگر امان رهبرشون در حالت ما پرزیدنتشون برای اونها مشروعیتی بودن در امان سیمت را میدهد، یعنی او پرزیدنت امروز با واقعا رحمانوف 94 نیست. رحمانوف بعد سال 97 99 2000 خیلی مشروعیت واقعی گرفت، مشروعیتی که مثال ببینید امروز فرض کردیم اگر مثال بیاریم که در سوریه مثال جولانی آمد خودش رو، احمد شرع آمد خودش رو به یگان انتخابات رئیس جمهوری اعلان کرد، حتی پرزیدنت اعلان کرد، رئیس جمهور هم نه پرزیدنت اعلان کرد، یعنی پرزیدنت که شد او جمهوری است و به یگان انتخابات. ولی چی در داخل و چی در خارج کشور در کوتاه مدت مشروعیت رو کسب کرد، گرچنده از نگاه حقوقی مشروع نیست. از نگاه حقوقی اگر گیریم مشروع نیست، از نگاه واقعیت روز بگیریم که کم چنین مشروع ها امروز رهبران مشروع در دنیا هستند که احمد شرع. همین خیلی دیگر رحمانوف هم بعد از امضای سازشنامه صلح خیلی از نگاه واقعی خیلی مشروعیت کلانی کسب کرد و همین تعداد آدمانی که کلیدی که در کنارش هستند به گفت تاجیکو اونایی که میخورند دولت این خب این دولت رو تفتالوگش شد، اونایی که در اینجا
بهرهگیر اساسی هستند، اونها البته که در تصمیم ها صحیح هستند. و ببینید در تاجیکستان ما اگر با روسیه قیاس کنیم، در روسیه مثال کی بود ابراموویچ و او برادرها که بودند، دو برادری که حاضر از همه کلانترین سیچن و دیگرش، یعنی اینها خیش و تباری با پوتین ندارن، لیکن با پوتین از دوران جوانیش جورگی داشتن، در یک خب کپراتیو یک جا فعال میکردن و همه اشون آمدن امروز در همین چیز بگیریم زنجیره تصمیم گیر وارد شدن. در تاجیکستان از همه بالاترین سطح در چنین اولیگارخات کی است امروز؟ خب همه ما میدونیم که این سویبوفو هستند و از همه چه بگیم تاثیر رسانترینش محمد ظاهر سویبوف است که به هر حالتی که نباشد، یعنی وقت انتقال قدرت اگر امروز بگیریم که در روسیه انتقال قدرت صورت بگیرد یا پوتین از دنیا برود یا یک تصمیم شود که پوتین باید کنار رود، لیکن همون رژیم، همون زنجیره تصمیم گیر تغییر کلی و کلی نیابد، در اونجا همین نفرانی که نامبرشون کردم که اونها در همین زنجیره هستند، اونها باید همون شخص را باید قبول کنند، یعنی یا اونها همون شخص را قبول میکنند و او شخص باز در چین پوتین باید مشروعیت واقعی اون انتخابات را میتوانند گذرانند، از طریق انتخابات میتوانند به او قدرت را بتیند، خیلی که مدویدوف رو دادند، لیکن واقعی وای نشد. همین خیلی دیگر اگر این با روسیه مقایسه کنیم، اگر پوتین کنار رفت و یک نفر دیگر را به سر قدرت آوردن، او در نوبت خود باید در نزد مردم و خارج از کشور مشروعیت به همینها دهد و اینها در نوبت خود از مشروعیت این حاکم استفاده برده همون فعالیتشون رو ادامه میدن، بیزنس ها و دیگر. یعنی در تاجیکستان در اینجا ظاهر سویبوف همراه اویلش رو از طرف دیگر خب شاید که خیلی تقاوش و تقاوی رستم و همین زنجیره که حاضر در مرکز در نقطه تصمیم گیر است، اگر رستم امام علی به سر قدرت بیاید و به مصلحت همین گروه، یعنی تصمیم نباشد که همین گروه باقی میماند، این گروه میداند که رستم با آمدنش این گروه را یک نیمه میکند و به جای اون چهره های نو را، یعنی آدم های نزدیک به خودش را میورد، البته که ظاهر نزدیک رستم نیست. برای همین تا آن دمی که ظاهر نیرو دارد، رستم پرزیدنت شدن نمیتواند. برای همین من بر این باورم که رستم پرزیدنت شو نیست، ولی در یک حالت میتواند، چون که 2020 قرار بود که رستم را به حیثی حتی سرقانون رو تغییر دادن و انتظار داشتن که رستم صاحب این منصب می شود، ولی چرا نشد؟ محض به خاطر همین کار نشد که همین گروهی که امروز واقعا قدرت واقعی در دستشان است، سومها همه چیز در دستشان است، اینها میفهمیدن، یعنی برای اینا کفالت نبود که با آمدن رستم اینها جایگاهشون رو حفظ خواهند کرد. برای همین در اینجا ضدیت بود و نتوانستند که این انتقال قدرت رو انجام دهند. ولی امروز شاید 20%
چنین احتمالیت رو میدیم که شاید رستم رو تا حد شکستن که همچون یک چیز یک لختک بیارن در سر قدرت و تصمیم شده است که رحمانوف قدرت واقعی باقی بماند و اونهایی که در گرد رحمانوف تا همین روز بودن در همون یعنی در ایران چی بود نامش، یعنی یک نوعی کپی رژیم ایران رو کردن. یعنی چون در ایران اگر اون مشروعیت رو ولی فقیه از نگاه اعتقاد دینی گرفته است، در اینجا خب سابقه حکومترانی رحمانوف به او همین مشروعیت رو گویا داده است و همین مشروعیت رو نگاه دارند. یعنی خود رحمانوف به حیث پیشروی ملت باقی بماند، یعنی قدرت اساسا در دست رحمانوف باشد و رستم برای یک منصب تشریفاتی را صاحب شود که من بر این باور نیستم که رستم به این چیز راضی شده باشد. از همین خاطر 20% به همین احتمالیت رو میدیم که شاید رستم با همین چیز راضی شده باشد، با همین شکلی جایگاه در قدرت راضی شده باشد، هرچی شدنش ممکن. برای همین در این موضوع من بر این باورم که رستم امام علی را در تاجیکستان باز بینید چند پیش 2 سال پیش بود همین کدام منصبدار یا تاجیک ایر بود یا کدام عوض شد و آدم نزدیک باز به همون ظاهر تعیین شد و این دلالت از آن میدهد که ظاهر هنوز نه، به فکرم پرکرور گنرالی بود یا کدام منصبدار نو تعیین شده، حاضر در یادم نیست، همون آدم نزدیک به ظاهر گفته می شود و این دلالت از آن می دهد که ظاهرف جایگاهش رو از دست دادگی نیست و اگر از دست دادگی نباشد رستم امام علی امکان خیلی معدود پرزیدنت تشریفاتی شدن و مانند مدویدف را دارد که قدرت اساسی اگر امروز قدرت واقعا در دست رحمانوف باشد و این آیه که من گفته استادم یعنی ظاهر و دیگرها اگر از دست او همون چیز اجازت یعنی دعای او رو میگیرم برای همین قدرت رو، اگر همین حالت شود اونها دیگر شاید جایگاهشون بالاتر، یعنی در تصمیم گیری سطحی چیزشون بالاتر رود، سطحشون بالاتر رود. برای همین من بر این نظرم باقی میمونم و رستم امام علی با باور من رستم امام علی پرزیدنت شدن نمیتواند. و در اینجا در چت باز کدام سوال ها خب اینجا درباره شرف الدین زیاد سوال ها وارد شدن. من یک چیز بگویم، هنوز از خیلی بروقتر هنوز در تاجیکستان بودیم، یعنی در تاجیکستان هنوز وانمود دموکرات میشد، حزب نهضت در اونجا فعالیت میکرد، بنده در اونجا به حیث رئیس حزب سوسیال دموکرات در بدخشان فعالیت میکردم. از همون روزها هم همیشه من میگفتم که در بین مخالفان رحمانوف اگر یک چیز میشد، عادتا
داداجان عطاالله یگانچی می نویست و دیگر منقدان یا مخالفان رحمانوف نسبت او یگانچی می گفتم. من با همه به هر کسی که تماس داشتم و گپم میگذاشت میگفتم که ما باید به این راه ندیم، ما باید چی بگویم ناآگاه هم باشد یک واسطه، یک وسیله در دست همین رژیم نباشه. و من بسیار گفتنها، بسیار ناعدالتی ها نسبت ما، بسیار تومت و بوتان ها گفتش می شود و من خودداری میکنم. و اینجا درباره خب سوال دادند شرافالدین گدایف در افغانستان بوده است. ببینید امین در افغانستان بودن رفتن شرافالدین گدایف خب دیگر مردک شناسنامه هلندی دارد، یگان مشکل نیست که به افغانستان بروی یا به دیگر کشوری که اگر تاجیکستان تو را نخواسته باشد. من باور دارم که اگر من به افغانستان می رفتم با دو دست ادب مرا به رحمانوف می سپردن. ولی خب به نزد طالبان باعثی، ببینید امین رفتن به نزد طالبان باعث چی شد؟ در بین تماشابینان، در بین مبارزان تاجیک یک امید داد که یعنی انتظاری امین تاجیکایی که مخالف رحمانوفند اینا انتظار توقع ندارن که از راه قانونی می شود در تاجیکستان اصلاحات را آورد، یعنی از راه انتخابات یا از راه تظاهرات آسایشته یا دیگر واسطه های قانونی و خب به خشونت می شود اصلاحات در تاجیکستان وارد کرد، رحمانوف را از سر قدرت دور کرد. همین روز از روز همین اعتقاد از بین می رود. همین مردم در ضمیر مردم همین به خلاصه مردم آمده است که در تاجیکستان فقط از طریق انقلاب یا از طریق شورش می شود قدرت را از دست رحمانوف که اون را غصب کرده است از دست رحمانوف گرفت و به گفت خود همون آیه که این را به سر قدرت آوردن ساخت کانستیتوسیونی رو برقرار کرد. یعنی فقط از رای سلاح به دست گرفتن و خب شورش کردن و رحمانوف رو به گفت تاجیکا یک نیمه کردن. یعنی چنین انتظار فقط دارن. و با رفتن شرافالدین گدایف یک چیز بود، یک مردم به امید شدند. یعنی خیلی من میخواستم همین مردم رو همین حاضر، من به این موضوع اصلا سخن کردنی نبودم. همین مردم به امید شدن که اکنون همین راه قطعی میریم با طالبان زبان یک میکنیم و خب طالبان به ما همونجا پایگاه میکنند، خیلی که سالهای 92-97 بود و از اونجا ما به تاجیکستان وارد میشویم و تاجیکستان را از چنگال رحمانوف و اویلش میرهانیم. که ببینید اگر چنین همه انگیزه ها، همه تحریک ها میتواند یک تاجیک داشته باشد با رفتن به افغانستان و خود رو یعنی اون رو به عالم جاغ زده اعلان کردن، هر چیزی میتواند در انگیزه هر چیزی میتواند باشد بجز اون چیزی که شما انتظارید، بجز از طریق افغانستان، از طریق طالبان پایگاه پیدا کردن و به تاجیکستان وارد شدن. که اگر شخص یگان مبارزی همین کار رو کردنی باشد او نمی رود در طولونیوس
خب این مصاحبه انجام نمیتید و در تولونیوس بیاید و در حضور در دولت طالبان بیاید و از خودکامگی رحمانوف گپ زند. این خودش یک خنده خریش است که این ضربه سخت با همین کل مخالفت میزند. یکمش من بروم و در حولی طالبا بروم و بگویم که یک خودکامه در اونجا است که غصب حکومت کرده است و ما را اجازه نمیدهد و اونها را متقاعد با این کنم که مرا در اینجا قبول کن و من همه اون برادرای دیگرم رو از اروپا که به زور در اونجا چیز گرفتند، یعنی پناهگاه گرفتم، اونها رو دیگر همشون رو اینجا بیارم و بعد شما آبت ما رو بسته برامون سپارید، چون که شما خب دیگر از یک چیز هستید، از یک خمیر هستید، یعنی یک خودکامه شما هستید، یک خودکامه دیگر او است. هرگز چنین شدنی نیست و اگر هم با یگان دلیلی طالب باشد یا دیگری باشد آماده شود به مخالفین تاجیک چنین پایگاهی را چی سازد، یعنی برا اندازد، او با چنین علنی اونجا رفتن هر امیدی میتوانید از این چیز داشته باشید و جز اون امیدی که با اون امید شما خوب از این تشریف چیز کردید، انتظار داشتید و خدای نخواسته چیز نکنید یگان برادر فریفته این چیز نشود و خب با همین رو به تاجیکستان انتقال نیابد. خب دیگر من در اینجا من به شخصیت گدایف برادر رمان گدایف چیز نیستم، رسیدنی نیستم، نبودم، ولی همین واقعیت رو گفتنیم که یک مبارزه اگر خواهد که از طریق خب خیزش مردم، از طریق به دست گرفتن سلاح، از طریق شورش، با استفاده از پایگاه در همسایگی تاجیکستان یگان کار انجام دادنی شود، کجا رسد؟ خب وی باید همین خیل چه بگوییم، همین خیل مخفیانه همه این رو طی نماید که حتی راهش رو چنان پرپیچ و توپ طی نماید که و به افغانستان نرفته، چون طالبا تمام تماسشون با تمام دنیا در قطر برگزار میکنن یا در یک جای دیگر میگفتم در قطر برگزار میکنن. خب من اگر یک مبارزه باشم که همین تصمیم رو گرفته باشم و با طالب با یک توافق رسیدنی باشم، حتی به قطر نمی روم، چون که در اونجا هم به گفت برادران تاجیک ما، به گفت تاجیکان ما، اونجا هم بسیار پلیانه است از نگاه با طالبان هم کاری کردن. یعنی اگر خدای نخواسته من یا کسی که از مبارزان خود شراف‌الدین گدایف هم به کابل حتی نرفته به قطر میرفت با نظام طالبان توافقی کردن به خاطر اون که در افغانستان یگان همکاری با ما شود، حتی قطر رفتن هم این از نگاه
و از نگاه چی بگه مخفیت این کار مخفی نمیموند. همین حاضر دلخواه آدم مبارزه که در بر ضد رژیم رحمانوف یک کار کردنی باشد و با طالب در قطر واخوری کند، در کابل نه در قطر واخوری کند، حساب کنید که کاری کرده است احمقانه. این را هم باید حتی با طالب می شود حتی در حدود اروپا هم اونو رو پیدا کرد، یعنی می شود با اونو مصلحت کرد اگر چونین نظری باشد. لیکن من بنده بر اون نظرم که این کار خام است امید بستن از طالبان، چون رژیمی که طالبان دارن و رژیمی که رحمانوف دارن اینها با هم دیگه اینها یکدیگر را خوب قبول میکنند و من بیایم و با طالب بگویم که من به تاجیکستان میدرایم امارتی اسلامی تاجیکستان رو نمیسازم و جمهوری خب دموکراتی تاجیکستان و شما با من یاردم رسانید، میگه که تو دیوانه شدی، اونجا اینا دموکراتی است، رحمانوف دموکراتی است، بخی برو پیشش. خب اگر امارت اسلامی تاجیکستان را برادر شراف‌الدین تأسیس دادنی باشد، خیلی خیلی چقور تراشیدگی بود ریشوشه، از حد چقور. برای همین گمان نکنم که او امارت اسلامی تاجیکستان را به اونو وعده کرده باشد و اگر او با اونو حاضر به امریکا داده همین خودکامگی رحمانوف رو به امریکا بردن، من شرم میدارم. حاضر به امریکا به ترامپ نه، به یگان سازمان جمعیتی امریکا من بیایم و دادم را رسانم که در تاجیکستان یک خودکامه است، ما رو غم داده است و شما یک کار کنید. من خودم اگر همین رو یک همسنگر من کند، همین خیلی گپ است در چیز که شرم اسپانی یعنی اسپانسک استی رو احساس میکنم، حتی با امریکا، حتی با لهستانی که چند 2 روز پیش 3 روز پیش هنوز بسر هنوز چیز نشده است، رسما منصب رو نگرفته است، لیکن یک ترامپ دیگر رو لهستان انتخاب کرد که اینها هم اشان خیش تبار جناب اولی ما هستند و حاضر از پیشوایتان با امریکا داد بردن یک خنده آور است و چی رسد از پیشوایتان با طالب داد برید. میبخشید کمی تصور کردم به خودم که من میرم پیش ترامپ و میگویم که رحمانوف خودکامه است. این به خدا نبینه همین فکر کردم که این بسیار خنده آور. برای همین این مسئله رو من همین خیلی میفهمم. خب اینجا باز کدام سوالو هستن؟ خب سوالای خوب هستند و من در همین سوالایی که یک مبارز دیگر رو همین خیلی به تمسخر کشیدن من نمیفورد، لیکن این اگر با این سوال پاسخ دهی به تمسخر میکشی، خواهی نخواهی. من نمیخوام یک مبارز را به تمسخر کشم یا به یک مبارز بتوزم یا یک دو جانبدارش را با تنقید از او جانبدارانش را ناراحت کرده باشم. برای همین من هیچگاه نمیخواهم که مبارزان بیایند و همین خیل یکدیگر را واقعا اگر مبارز باشند، واقعا اگر او طرف مبارز باشند، لیکن اگر خلاصه کردی که من دیگر مبارز نیم، من یک
نمیدونم فروخته شده رحمانوف باشم، اگر تو یک مبارز باشی با چنین خلاصه بیایی به دلیلم خلاصه داشته باشی که من چنینم، مرحمت دیگر آزادانه بتوز بالایم، هر چیزی که بخور در دهنت آید بگو، اگر چنین خلاصه کرده باشی. لیکن اگر در کنج ذهنت حتی 90% مطمئن باشی که من فروخته شدم، لیکن 10% در کنج ذهنت باشد که شاید این برادر مبارز باشد، حتی به خاطر همان 10% هم ما باید یک دیگر به یک دیگر نتازیم. برای همین من چیز خب سفر به اوکراین رفتن، به اوکراین رفتن خوب ببینید، اگر من یک مبارزه می بودم که می خواستم از روی زوری، از روی استفاده سلاح در تاجیکستان به سر قدرت بیام، کوتاه‌ترین رو اوکراین است که در اونجا بروم، من همچون یک سلاح به دست، نه همچون یک سیاستمدار، یک سلاح به دست بروم در اونجا، خب پول داشته باشم، اونجا بروم و به جنگ نروم و اونجا درس بیاموزم. خیلی که یک وقتا مجاهدای ما می رفتن در پاکستان یا افغانستان درس می گرفتن، من پول می داشتم و همون کدام نهاد می دادم که آدم مرا، یعنی 50 نفر مرا آموزانید، ولی در جنگ شما شرکت نمی کنن، اینا برای من در کارن. اگر چنین می بود خب نزدیکترین را همین است و بهترین سلاح ها را در اینجا. لیکن این هم اگر من حاضر بخیزم بروم اوکراین، یک سیر و گشت، یک خب بگوییم سیر و گشت میکنم، یک توریست رفتم میام دیگر. حتی اگر در سطح عالی ترین زلنسکی اگر مرا قبول کند و با من صحبت کند و حتی یگان چیز امضا کنه، زلنسکی مرا نمیتواند یگان یاردم در مشکل مرا نمیتواند برآورده کند، حتی اگر در سطح زلنسکی قبول شود. دیگر حالت ها برای خب همین پرزیدنت پولشایی که حاضر پرزیدنت شد، پیش از در وقت نامزدیش رفت امریکا و با ترامپ سلفی کرد و در اینجا همه مسخرهش میکردن که تو چی کار رفتی به امریکا و با جز سلفی کردن، یگان مقصد دیگر نبود. با ترامپ چی واخوری داشتی، چی کار کردی؟ یعنی او ترامپی است که امروز پگاه خودش در یادش نیست که دینه چی گفتم یا چند ساعت پیش چی گفتم در یادش نیست، باز یک گپ پادروای میزند که با گپ پیشترش موافق نیست و تو نامزد با پرزیدنتی بروی پیش او چیکار رفتی بجز سلفی. من هم حاضر اوکراین روم، حتی بگم که با سطح بالاترین اون دولت سلفی کنم، این بجز سلفی دیگر یگان نتیجه برای کاری که در یعنی مقصدهایی که در پیش گذاشتم نمیکند، مگر باز میگویم که مگرم با اونا مصلحت کنم که آدمای ما رو آموزانید، چون ما نیت با شورش به تاجیکستان برگشتن رو داریم.
برای همین خیلی این سوال ها من نمیخوام دیگر در این مسئله سخنی داشته باشم، چون که خب آدم ها هر خیل یکی میرود مثال هستند آدم ها مثال یعنی میرود مثال زلنسکی قد صورت بگیر و پوتین قد صورت بگیر و نمیدونم اونا مرا نشناسن، در همون یک صورت با من میگیرد و دیگر او را بپرسن که همین آدم کی است، نمیدونن مرا نمیشناسن، من به کدام خاطر؟ ولی این برداشت منه. لیکن آدم های هستن آدم هایی که شاید از این هم باید شاید نتیجه بتید. شاید همون صورتگیری نوروز که در امریکا بود با ترامپ که آواز بیشتر گرفت، چند فایز دیگر رو به آوازش زم کرد و پرزیدنت شد. ولی من مطمئنم میگویم که در تاجیکستان ما من هنوز از روز اولی بعد دوشنبه وارد شدن رحمانوف دیگر میدونستم که در عمر من فعالیت سیاسی من چیزی که نباشد، من نه دلخواه سیاستمدار سطح بالاترین سیاستمدار در تاجیکستان از آواز مردم وابست نخواهد بود. تا مردن من در تاجیکستان آواز مردم هیچ چرا حل نمی کند و من با اون سلفی و با اون عوام فریبی یا عوامگرایی که امروز عوامگرایان در دنیا و سر قدرت از ترامپ شروع کرده میویند، چون در این کشورها عوامگرایی بکنی آواز میگیری، آواز تو رو به سر قدرت میارد. در ما عوام گرایی کنم، عوام فریبی کنم، مردم ها رو جانبدار زیاد پیدا کنم، گپ های مثال با کسی بتازم تا یک دو هوادار دیگر پیدا کنم، به کدام خاطر یعنی شما 10 نفر 20 نفر دیگر برای من بیشتر آواز دید. ای برادرو، همین همسنهای من از من 10 سال دیگر میده تر یا کلانتر، خاطرتون راحت باشد که در عمر ما آوازدهی رأی مردم به آینده سیاسی ما تاثیر نخواهد داشت. حتی پگاه اگر با شورش به تاجیکستان وارد شویم، با همین ها شما همه که حاضر در همین جا همین تخت و تازهای چند ماه آخر رو حتی در داخل خود پیمان دیده، خاطرتون راحت باشد که شما اجازه نمیدید که در تاجیکستان انتخاب شود. همین شما اجازه نمیدید. مثال آدمی که میگه که تو باید نامزدیت رو نمانی، تو اگر موندی دیگر نمیگذرد. اگر چنین بگوید او در اونجا هم چیز کردنی نیست. یعنی آواز قطعی او از آواز، یعنی اگر آمدیم قدرت رو عوض کردیم مثل احمد شرع خودمون رو پرزیدنت اعلام میکنیم، یعنی آوازدهی همون مردمی که خودش درباره آوازدهی هنوز تعلیمات نگرفته است، هیچی نمیداند، او خیلی با آواز خود میاید با مسئولیت عمل میکند. امروز این سر و صداهایی که در شبکه ها میبینید، همون عوامگرایان
ترامپ احمقترین امریکایی رو گرفتند کردن رئیس جمهور. لهستان احمقترین نفر رو گرفت کرد رئیس جمهور، چون که آواز دهنده اومد از نگاه عوامگرایانه آواز داد، اون عوامگرایی کردن، آواز داد و به سر قدرت آورد. و امروز هم حاضر اگر شبکه رو خوب چیز کنید، همون آدمایی که همون آدما چیز ندارن، یعنی مقدسات ندارد. آدمی که عوامگرا است اون مقدسات ندارد. اون میآید به خاطر در دلت جای افتن میآید و تو را اگر دغل کرده گویم تعریف و توصیف شروع میکنند. تو آدم بسیار با عقل هستی و من پدرت رو هم میشناختم، بهترین انسان بود، آدم نامدید بود، بزرگ بود. همین خیل میبردارم تا که تو رو یعنی چیز کنم، دلت رو به کف بیارم. بعد تو که رفتی از قفوت باز به نفر دیگر چند غیبت دیگر از قفوت میکنم. برای همین عوامگرا هنوز مردم که خودش آماده انتخاب نیست، یعنی من و شما در عمر من 60 شدم، در عمر من انتخابات من همچون سیاستمدار آینده من از آواز مردم وابست نخواهد بود. آینده سیاسی ما، چون که همین تاجیکستانی که ما داریم، همین مایی که تاجیکان هستیم، همین شهروندانی که تاجیکستان دارد، خدا کند که بعد یگان 30 سال 40 سال ما پروای آن رو داشته باشیم که سخنی کنم که به من آواز دهند. حاضر خب اگر سخنان من به کسی معقول نشدن، خب فرض کردیم در اینترنت مرا دشنام میکنند یا یگان دیسلایک میموند در نوار من، یا یک کار دیگر لایک نمیموند یا یک کار دیگر میکند. دیگر من چی از دست میتیم با اون گپ راستی که با اون حقیقتی که من گفتنیم و شاید باعث رنجش بسیاری ها شود و شاید بگویند که تو سیاست مدار نیستی، تو مردم رو برعکس تیله میدی. برای همین بار دیگر من میخوام که خیلی آموزیم، یعنی سیاست رو آموزیم، انتخابات رو آموزیم، از یک دیگر آموزیم. نشود که یک آدم همین خیل یک شعور پرتویی کرد و یگان عمل عوامگرایانه کرد و ما فریفته آن شدیم و بیاییم و بعد همین سوالا باید پیدا نمیشد. همین سوال باید حتی پیدا نمیشد، من باید همین گپا رو نمیزدم، لیکن این سوالا پیدا شدن. برای همین خب اگر سوالای دیگری نباشن در این مسئله به فکرم کافی است. به این مردک خدا حاضر و گفته به مردم ما گوشش صبح سرخ شده است و فکرم از غیبتش دیگر چی بوده است. خب خوب است که چند سوال وارد شدن. اگر با همین فرمت برنامه رو برای اندازیم بسیار خوب می شود که خب این خیل صحبت برای من چیزتر است و شاید از همین ما می آموزیم، بیاموزیم و بعد به نوارهایی که به افیرهایی که همانهایی که در همین جو یکدیگر رو آموزاندیم، من شما رو، شما مرا، یکدیگر رو آموزاندیم
با ادب گپ زنی در کامنتاریا ها رو آموختیم، با دلیل با یکدیگر بحث کردن رو آموختیم. بعد اگر به برنامه هم وارد کردم، ما الکی آموختیم و مشخص در اوید موضوع مشخص، سوال مشخص، پاسخ مشخص، یعنی همون دور و دراز تکرار به تکرار یک گپ رو تکرار نکرده ما یاد میگیریم و با همین رو در سیاست هم یاد میگیریم، در انتخاب کردن هم یاد میگیریم، در موقع شهروندی هم خوب می‌آموزیم و اون وقت به امید اون میشویم که امین آدمایی که اکنون آموختند اینها را میشود تبلیغ کرد برای آواز دادن و اینها دیگرها را تبلیغ میکنند و من نه و شما جوانها، مثال جوانهای 30 ساله 35 ساله شاید به سن من رسید و خدا کند که از طریق رای شما توانید هم به سر قدرت بیایید، هم قانونها رو از طریق رای دی عمومی خلقی تغییر دهید، هم یعنی دولت خود رو آباد کنید. ما همون به همین راه یک دو خشت شاید اگر خدا به ما توفیق دهد یک دو خشت گذاشته باشیم و خدا کند که اون خشت ها در جایشون بیاین. اگر نه استادی است که خشت رو هم در جایش نگذاشت، بعد چند آشیانه او میتواند سرازیر شدن. خدا کند که ما همون دو خشت رو مانیم و همون دو خشت استوار بمونیم. برای همین دیگر یگان چیز نیست که من بیام باز تکرار میکنم بروم با زلنسکی سلفی کنم، با ترامپ سلفی کنم. ترامپ حاضر با من پیشنهاد سلفی کند من راضی نمیشم، چون که من نمیخوام در کنار یک چنین آدمی مرا همون دو نفر هم جانبدار داشته باشم، همونها نمیخوان مرا جانبداران من دو نفر هم باشن، اونا نمیخواستن که من با ترامپ سلفی کنم. برای همین خیل و سوالاتون همین خیل پاسخ. خب باز یادرستون میکنم که در کانال ما ابونه شوید. خب از لایک مونی حذر نکنید، لایک مونی دیگر جنایت نیست، راحت لایک موندن گیرید. خب ابونه شوید و شاید روزی باشد که اگر آواز شما هم از آواز شما هم نتیجه نگیریم، شاید برای مبارزه ما در همین کانال ما شاید ما را جانبداری چی میگن چی بود подписка میکنند و بعد باز یک چیز دیگر است. خب یک دو سوم میتیم. برای همین شاید روز شود که ما یعنی مبارزه ما برای شما تا حد ضرورت اون رو بینید که همین از طریق همین کانال مبارزه ما رو یعنی جانبداری کنید. این حال همین یک لایکتون و یک پادپیسکتون برای ما دولتی خیلی کلان است. سلامت باشید تا برنامه های آینده. خدا یار و مددگار امان باد.